تا حالا به این فکر کردین که واقعا ریاضی چیه؟ بذار واضح تر بگم. آیا ما انسان‌ها ریاضی رو اختراع کردیم یا فقط یه چیزی بوده که ما کشفش کردیم؟ مثلا عدد 7. اگر هیچ کسی توی دنیا وجود نداشت، آیا باز عدد 7 هم وجود داشت؟ امروز قراره بریم سراغ یکی از هیجان انگیزترین سوالای فلسفی، اینکه ریاضی از کجا اومده و وارد دنیایی پر از پارادوکس و راز بشیم. من سبام و اینجا متبازه، با مقدمه از فلسفه ریاضی همراه من باشین. بخش اول، ریاضی اختراع شده یا کشف شده؟ بعضی میگن ریاضی مثل یک زبان انسانیه. ما ساختیمش تا بتونیم دنیا رو بهتر بفهمیم، مثل کلمه چرخ یا کلمه درخت. ولی یه گروه دیگه میگن نه، ریاضی مستقل از ماست و مثل قوانین فیزیکه که ما فقط داریم کم کم کشفش میکنیم. اعداد اول، رابطه فیثاغورس، عدد پی، همشون از قبل بودن، حتی قبل از اینکه ما بفهمیمشون. مثلا تصور کن یه مولکول DNA رو از نزدیک نگاه میکنی. میبینی که به صورت مارپیچ دوتاییه. ولی این فقط برای قشنگی نیست، بلکه پشتش یه نظم اعداد مخفی شده و نسبت‌هایی مثل نسبت‌های طلایی در اونها دیده میشه. یا یه مثال دیگه در آسمان شب. چرخش کهکشان‌ها و فاصله بین ستاره‌ها نه تصادفی و نه بی‌نظم، بلکه یه الگوریتم قابل توصیف با فرمول‌های ریاضی دارن. بخش دوم، ابزار ریاضی، اثبات و قضیه. حالا بیایم یه لحظه ریاضیات رو از بالا نگاه کنیم. حتی اگر فرض کنیم ریاضی یک کشفه، از کجا بدونیم چیزی که کشف کردیم واقعا درسته؟ اینجاست که پای اثبات ها میاد وسط. ریاضی بر اساس منطق ساخته شده. یعنی به جای اینکه حسی یا حدسی درستی و نادرستی چیزی رو بگه، دنبال دلایل محکم میگرده. این در واقع داره میگه که ما تو ریاضی نمیگیم احتمالاً این درسته، بلکه دقیق بررسی میکنیم که چرا درسته. مثلا فرض کنیم اگر آ درسته، آ آنگاه بی هم درسته، اون وقت با قطعیت میتونیم بگیم بی هم درسته. بذار اینو با یه مثال بهت بگم. مثلا اگر بدونیم اگر هوا ابری باشه بارون میاد و واقعا هوا ابری باشه، اون موقع میتونیم با منطق نتیجه بگیریم که بارون میاد. اما اگر فقط بدونیم آ آنگاه بی درسته و بی درسته، نمیتونیم بگیم آ هم درسته. مثلا بارون بیاد زمین خیس میشه. ما میبینیم که زمین خیسه. آیا حتما بارون اومده؟ تو ریاضی هم از همین روش استفاده میکنیم و فرضیه ها رو بررسی میکنیم و ازشون قدم به قدم نتیجه میگیریم. اینطوریه که میتونیم بگیم یه چیزی بدون شک درسته. این جدول از گزاره آ آنگاه ب رو هم نگاه کنین که یک قسمت از منطق ریاضیه. اوقلیدوس یکی از اولین کسایی بود که از همین منطق استفاده کرد و تلاش کرد هندسه رو از پایه بسازه. اون اومد یک سری اصل خیلی ساده و بدیهی رو تعریف کرد، چیزایی که همه قبول دارن، و بعد سعی کرد با منطق باقی قضیه ها رو از همونا نتیجه بگیره. یعنی از یه پایه مشخص یه دنیای کامل هندسی رو ساخت. پس تا اینجا میتونیم بگیم که ریاضی مثل یه بازی با قوانین مشخصه. ولی آیا این بازی همیشه بدون اشکاله؟ بخش سوم، وقتی ریاضی عجیب میشه. حالا اینجا میخوام بهت یه چیز عجیبی رو بگم. یه قضیه تو ریاضی هست به اسم پارادوکس باناختارسکی که میگه
اگر یک کره در فضای اقلیدوسی سه‌بعدی داشته باشی، میتونی اونو به چند تکه تقسیم کنی، یعنی به چند زیر مجموعه متناهی افراز کنی و بعد بدون تغییر اندازه یا اضافه کردن چیزی این تکه ها رو دوباره کنار هم قرار بدی، به طوری که در انتها 2 تا کره همسان با کره اول داشته باشی. چی شد؟ یعنی از یه توپ 2 تا توپ مثل توپ اول در بیاری؟ نه، این یه حقه نیست. واقعا از نظر ریاضی ممکنه. اما اینجا یه نکته خیلی مهم هست. این تکه هایی که کره بهشون تقسیم میشه معمولی نیستن. اونا خیلی خیلی پیچیدن، به طوری که ما حتی نمیتونیم تصورشون بکنیم، چه برسه بخوایم ازشون 2 تا کره هم اندازه بسازیم. به این تکه ها میگن مجموعه های غیر قابل اندازه گیری، Non-Measurable Sets. حالا یعنی چی؟ وقتی میخوای مساحت یا حجم چیزی رو اندازه بگیری، انتظار داری هر تکه حجم یا مساحت مشخصی داشته باشه. ولی در ریاضی یه سری مجموعه ها وجود دارن که اصلاً نمیشه بهشون عدد داد، چون اصولاً با استانداردهای معمول قابل اندازه گیری نیستن. به این مجموعه ها میگن مجموعه های غیر قابل اندازه گیری. برگردیم به قضیه پارادوکس باناخ-تارسکی. این قضیه پارادوکسی رو 2 تا ریاضیدان لهستانی به اسمهای تارسکی و باناخ در سال 1924 به کمک اصل انتخاب اثبات کردند. حالا چرا به این قضیه میگیم پارادوکس؟ به خاطر عدم تطابق اون با شهود متعارف انسانها از اندازه و حجمه. بذار موضوع رو یه ذره برات بشکافم تا بهتر متوجه بشی. این پارادوکس وقتی درست کار میکنه که بپذیریم بعضی از چیزهای ریاضی رو فقط میشه با اصل انتخاب ثابت کرد. به چیزهایی شبیه اصل انتخاب تو فلسفه، ریاضی و فیزیک میگن اصل موضوع یا آکسیوم. آکسیوم ها چیزهایی هستند که بدون اثبات و به شکل پیش‌فرض پذیرفته میشن. این اصل انتخاب هم که بدون پذیرشش پارادوکس باناخ-تارسکی قابل اثبات نیست، یکی از همین آکسیوم هاست. این اصل میگه اگر یه مجموعه از مجموعه های ناتوهی داشته باشی، حتی اگر تعدادشون بیشمار هم باشه، میتونی از هر کدوم یک عضو انتخاب کنی. توی این انتخاب کردن لازم نیست از قانون و الگوی مشخصی استفاده کنی. حالا بیاین همه اینا رو با همدیگه جمع‌بندی کنیم. تو پارادوکس باناخ-تارسکی گفتیم یه سری تکه‌های عجیب و غیر شهودی داریم. تکه‌هایی که بهشون گفتیم مجموعه‌های غیر قابل اندازه‌گیری. در واقع این تکه‌ها رو باید از بین بی نهایت نقطه انتخاب کنی که این کار فقط با اصل انتخاب امکان پذیره. حالا چرا این مسئله فلسفی میشه؟ چون چیزایی که الان دیدیم با شهود فیزیکی ما ناسازگارن. از یک کره 2 تا کره بسازی بدون اینکه حجم تغییر کنه. این کار توی فیزیک و دنیای واقعی امکان پذیر نیست. پس پارادوکس باناخ-تارسکی به ما نشون میده که بسته به اصلهایی که در ریاضی قبول میکنیم، یعنی همون آکسیوم ها، میتونیم به نتایجی برسیم که با واقعیت متفاوتن. اینجاست که بعضیا میگن نکنه ریاضی یه ابزار کامله ولی گاهی خیلی از واقعیت فاصله میگیره. بخش 4، آیا جهان از جنس ریاضیه؟ یه ایده جذاب هست که میگه شاید نه تنها ما با ریاضی جهان رو توصیف میکنیم، بلکه خود جهان یه ساختار ریاضیه. در واقع سوال اینه که واقعیت فیزیکی این جهان از ذرات بنیادی گرفته تا کهکشان‌ها ذاتاً ساختار ریاضیاتی دارن یا فقط ما انسان‌ها داریم با ریاضیات توصیفشون میکنیم؟ حالا این وسط 2 تا دیدگاه در مورد ریاضی به وجود میاد. اولین دیدگاه ابزارگرایانه است، اینسترومنتالیسم، که میگه ریاضی فقط یه ابزار خیلی مفید و دقیق برای توصیف جهانه و جهان خودش ریاضی نیست، ولی ریاضی به ما کمک میکنه بفهمیمش.
مثل اینه که بگی نقشه کشور نیست ولی کمک میکنه کشور رو پیدا کنی. دومین دیدگاه هم دیدگاه واقع‌گرایی ریاضیاتیه. Mathematical Realism که میگه جهان خودش در ذاتش یه ساختار ریاضیاتی داره. یعنی جهان فقط با ریاضیات توصیف پذیر نیست، بلکه ساخته شده از ریاضیاته. جهان نه شبیه ریاضیه، نه ریاضی به درد توصیفش میخوره، بلکه خود جهان ریاضیه. این دیدگاه رو برای اولین بار یه فیزیکدان به اسم مکس تگمارک توی یک کتابی مطرح کرد. جهان ریاضیاتی ما. اون توی این کتاب میگه که ما فکر میکنیم در دنیای ریاضی معادلاتی هست که جهان رو توصیف میکنه، ولی شاید خود اون معادلات خود جهان باشن. مکس تگمارک در واقع از ایده یوجین ویگنر الهام گرفته و این فرضیه رو بیان کرده. یوجین ویگنر فیزیکدان مجارستانی یه مقاله معروف داره به اسم اثر بخشی نامعقول ریاضی در علوم طبیعی. معنی خودمونی اسم این مقاله این که ریاضی انقدر خوب کار میکنه خیلی عجیب و غیر منطقیه. اون توی این مقاله به این میپردازه که عجیبه ابزاری مثل ریاضی که ظاهراً ساخته ذهن انسانه اینقدر دقیق، هماهنگ و غیر منتظره قوانین طبیعی و فیزیکی رو توضیح میده و این سوال رو مطرح میکنه که آیا این تصادفیه یا یه نشونه از یه حقیقت عمیق‌تره. یوجین ویگنر توی این مقاله میگه که موفقیت ریاضی در توصیف طبیعت غیر عادی و رازآلوده و بعضی از افراد مثل واقع‌گرایان که در رأس اونا مکس تگمارک بود یا برخی از فیلسوفانی مثل راجر پندروز که نگاه افلاطونی به ریاضی دارن، از این حرف ویگنر به این نتیجه رسیدن که شاید دلیلش اینه که خود طبیعت ساختار ریاضیاتی داره. خب من تا اینجا یه سری سوالای فلسفی مهم در مورد ریاضی رو مطرح کردم. ولی فلسفه است دیگه، میتونه با سوالاش آدمو گیج کنه، در صورتی که هیچ پاسخ سرراست و روشنی هم بهشون نمیده. خیلی برام جالبه که بدونم شما در مورد این بحث‌های فلسفی چه فکری میکنید. آیا ریاضی یه اختراع یا یه کشف بزرگ؟ آیا جهان مثل یه داستان ریاضیاتی ساخته شده یا فقط ما انسان‌ها داریم جور دیگه‌ای بهش نگاه می‌کنیم؟ یادت نره که این ویدیو فقط مقدمه‌ای از فلسفه ریاضی بود. اگر دوست داری ویدیوهای بیشتری در این زمینه جذاب ببینی حتما بهم بگو. در ضمن یادت نره که یه لایک به این ویدیو بدی.